قیمت گوشواراتون؟ سلام دوستای عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. اینجا جزیره زیبای قشم، مرکز خرید سیتی سنتر هست. این مرکز خرید بزرگترین مرکز خرید قشم هستش. این ویدیو مربوط به تعطیلات عید نوروز هست که جمعیت زیادی از سراسر ایران به اینجا سفر کردن. امیدوارم که از دیدن این ویدیو زیبا لذت ببرید. یادتون نره ما رو لایک و سابسکرایب کنید. نظرات و تجربه های خودتون رو در مورد قشم برای ما تو کامنت ها بنویسید. بابا
نیاز دارم. چه قیمته گوشواراتون؟ اگه دوست داری میتونی امتحانش کنی. اینا چه؟ Sonuyla yine ya. Hasamet dayanır. هم خوبه اگه چیز کنی تبریک کنی هم چهار تبریک
من میکردم میام.